شاید شما هم در اطرافیانتون آدم‌هایی رو دیده باشید که با اینکه در درد، رنج و عذاب خیلی خیلی زیادی هستن، انگار هیچ قدمی رو برای بهتر شدن اوضاعشون انجام نمیدن و حتی وقتی شما راه حل رو بهشون نشون میدید، میگن که به نظرم فایده‌ای نداره و انگار ترجیح میدن توی اون درد و عذاب بمونن تا اینکه کاری برای بهتر شدن اوضاع انجام بدن. اما چی میشه که این اتفاق میفته؟ من علی راحمی حقیقی هستم، دانشجوی ارشد روانشناسی بالینی و توی این ویدیو با بررسی یک آزمون روانشناختی میخوایم سعی کنیم به این سوال پاسخ بدیم. در سال 1967 میلادی مارتین سلیگمن و شریکش استیون مایر در حال آزمایش روی حیوانات بودن که به طور تصادفی چیزی رو پیدا کردن که بعدها میشه محتوای نظریه درماندگی آموخته شده. اما این موضوع چی بود؟ اونها متوجه شدن در طول آزمایشات که بعضی سگ‌هایی که دارن روشون آزمایش میکنن دیگه هر چقدر که بهشون شوک الکتریکی وارد میشه هیچ تلاشی برای فرار کردن از دست این شوک‌ها انجام نمیدن. دیگه فقط میشینن سر جاشون و این شوک‌های الکتریکی که داره درد به بدنشون وارد میکنن فقط تحمل میکنن. حتی اگر راههایی برای تست کردن و فرار کردن وجود داشته باشه دیگه حتی سراغ اونها هم نمیرن، میشینن سر جاشون فقط شوک‌ها رو تحمل میکنن و این موضوع خیلی عجیبی بود. اما اونها اومدن برای فهم علت این موضوع آزمایشات بعدی رو طراحی کردن که به شکل منسجم اونها رو انجام دادن و به موضوعی رسیدن که خیلی خیلی شگفت‌آور و جذاب بود. اما این آزمایش چی بود؟ خب در ابتدا سگ‌ها رو به دو گروه مختلف تقسیم کردن. یک گروه از سگ‌ها توی یک محفظه قرار می‌گرفتن و بهشون شوک الکتریکی وارد می‌شد و هیچ راهی برای فرار کردن از دست اون شوک‌ها وجود نداشت. به این سگ‌ها میگفتن سگ‌های گروه عدم فرار. خب چون نمیتونستن از دست شوک‌ها فرار کنن. اما گروه دوم سگ‌هایی بودن که میتونستن با بینی خودشون به یک دکمه یک پنل ضربه بزنن و شوک الکتریکی رو متوقف کنن. یعنی به نوعی میتونستن از دست این شوک الکتریکی متناسب با فعالیتی که انجام میدادن فرار کنن. پس دو دسته سگ که بهشون شوک الکتریکی وارد میشد، یک دسته راه متوقف کردن شوک و فرار رو داشت، یک دسته دیگه نداشت. حالا در مرحله دوم آزمایش میومدن هر گروه از سگ‌ها رو میذاشتن در یک سری محفظه هایی که با یک مانع اون محفظه رو به دو نیم تقسیم میکرد. وقتی که دوباره شوک الکتریکی به این سگ‌ها وارد میشد، سگ‌هایی که توی مرحله قبل‌تر راه فرار داشتن و میدونستن که راه فراری میتونه وجود داشته باشه، میپریدن از این مانع و میرفتن به قسمتی که دیگه شوک الکتریکی بهشون وارد نمیشد. به یک نیمه این جعبه شوک الکتریکی وارد میشد و به یک نیمه دیگه نمیشد. اما سگ‌هایی که توی مرحله قبلی راه فراری براشون وجود نداشت و فقط شوک رو مجبور بودن تحمل کنن، توی این مرحله که فقط کافی بود بپرن و از مانع عبور کنن و دیگه شوکی بهشون وارد نمیشد، حتی از این پریدن دیگه اجتناب میکردن. با اینکه راه حل مشخص بود، اگه بپری از این مانع اونور، خب دیگه توی این قسمتی نیستی که بهت شوک وارد میشه، اونا میشستن سر جاشون و شوکی که بهشون وارد میشد و درد رو تحمل میکردن. پس این دو گروه سگ به دو شکل مختلف واکنش نشون میدادن. به صورت خلاصه اونهایی که فرار کرده بودن توی مرحله قبلی و راه فراری براشون وجود داشت، خب باز هم فرار میکردن و میپریدن، ولی سگ‌هایی که در مرحله قبل راه فراری براشون وجود نداشت مینشستن همونجا و با اینکه راه فرار مشخص بود درد رو تحمل میکردن. تا اینجای ویدیو اگر ویدیو رو دوست داشتید خیلی ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگر به محتوای روانشناسی علاقه دارید خیلی ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید. بریم سراغ ادامه ویدیو. حالا ممکنه بپرسید اصلا ربطش حالا به قضیه‌ای که اول ویدیو راجبش صحبت کردیم چیه؟ یا اصلا حتی اگر موضوع رو متوجه شده باشیم این که روی سگ‌ها آزمایش شده خب چه ارتباطی با انسان‌ها داره؟ در مرحله بعدی مارتین سلیگمن و شریکش میان این آزمایش رو روی انسان‌ها هم انجام میدن. البته شوک‌های الکتریکی رو میذارن کنار و جاش با صداهای مهیب واکنش ایجاد میکنن. صداهای مهیبی که آدم رو آزار میده. خب بازم برای یه گروه فرصت کنترل کردن صدا رو فراهم میکنن، برای یه گروه دیگه نه و متوجه میشن دوباره وقتی فرصت داده میشه به افرادی که نتونسته بودن توی مرحله قبلی صدا رو کنترل کنن، حتی توی این مرحله که فرصت کنترل کردن صدا بهشون داده میشه، آدما هم دیگه نمیرن سمت پیدا کردن راه حل و کنترل کردن صدا. به عبارتی یاد میگیرن که درمانده باشن، یاد میگیرن که توی یک سری موقعیت‌ها راه حلی وجود نداره و حتی اگه بعدها راه حل ایجاد بشه اونا دیگه یاد گرفتن راه حلی وجود نداره و یاد گرفتن که بین تلاششون و موفقیت توی اون مورد هیچ رابطه‌ای وجود نداره. هر چقدر که من سعی کنم صدا رو نمیتونم کنترل کنم. حالا میان برای من راه کنترلش هم میذارم ولی خب من دیگه اینو باور کردم که دیگه نمیتونم کنترل کنم و به همین روند ادامه میدم. بنابراین افرادی که مثلا توی کودکی موقعیت‌های سوء استفاده، موقعیت‌های آسیبزا و سایر موقعیت‌های نفرت‌آمیز رو تجربه میکنن،
احتمالاً درماندگی رو یاد میگیرن که توی یه سری از موقعیت‌ها درمانده باشن و هیچ کاری از دستشون بر نمیاد و هیچ رابطه دیگه بین تلاش و موفقیتشون وجود نداره و اینها درسته که بزرگ میشن، اما این تفکر رو هم با خودشون رشد میدن و دیگه حتی راه حل‌ها رو هم نمیتونن ببینن. شاید داستان فیلی رو شنیده باشید که وقتی کودک هست یک طناب کوچیک خیلی باریک رو به پاش میبندن به طوری که اون فیل کوچیک نمیتونه که اون طناب رو بکشه و پاره کنه. اون طناب رو میبندن به یه پایه درختی چیزی و مانعی میشه که فیل حرکت کنه. حالا این فیل بزرگ و بزرگتر میشه و به سنی میرسه که انقدر بزرگ شده که با یک حرکت کوچیک میتونه طناب رو از اون تنه جدا کنه، اما دیگه این کارو نمیکنه چون توی کودکی انقدر سعی کرده بود اون نخ کوچیک رو جدا کنه و زورش نمیرسید، باور کرده بود که دیگه زور من به این نخ نمیرسه و حالا با اینکه به یک فیل چند صد کیلویی تبدیل شده بود و میتونست با یک اشاره کوچیک اون نخ رو جدا کنه، این باور که من نمیتونم دیگه این نخ رو جدا کنم توی ذهنش مونده بود و کوچکترین تلاشی برای این حل این موضوع انجام نمیداد. حالا شاید بپرسید که چه راهی وجود داره که من متوجه بشم که خودم یا دیگری دچار درماندگی آموخته شده در زمینه خاص شده یا نه. 5 تا نشانه به طور کلی برای تشخیص درماندگی آموخته شده وجود داره که شامل عزت نفس پایین، کمبود تلاش، ناامیدی، تسلیم شدن و انفعال هستش. اما برای اینکه دقیق‌تر بتونیم به این تشخیص برسیم، شما کافیه یک سرچ ساده در گوگل کنید و پرسشنامه‌های درماندگی آموخته شده‌ای که براتون میاد رو پر کنید و نتیجه‌ش هم بهتون میدن یا به سادگی میتونید خودتون تفسیر کنید. و در نهایت اینم بگم که هر فردی ممکنه در یک سری از بخش‌های زندگیش دچار درماندگی آموخته شده باشه و یک فرد دیگه ممکنه توی یک سری زمینه‌های دیگه و بین افراد مختلف تو زمینه‌هایی که باهاشون دچار درماندگی آموخته میشن تفاوت است. و اما بهترین روش برای اینکه بتونیم از دست این درماندگی خلاص بشیم چی هستش؟ بهترین روش مراجعه به یک روانشناس، به یک روان درمانگر و حتی به یک مربی هستش که به ما کمک میکنه که با استفاده از تکنیک‌ها و الگوهایی که داره، اون الگوهای آسیبزا، اون الگوهای ذهنی خرابی که در گذشته در ذهن ما وجود داره رو بیرون بکشیم، نقد کنیم، به چالش بکشیم، دوباره بررسی کنیم، ریشه یابی هاشون رو توی ذهن خودمون بررسی کنیم و سعی کنیم با بهترین روش‌هایی که براشون میتونه وجود داشته باشه اونها رو یواش یواش اصلاح کنیم. پس یکی از بهترین کارهایی که میتونیم در این جهت انجام بدیم اینه که مراجعه کنیم به یک درمانگر تا به ما کمک کنه طی جلسات بتونیم خودمون رو، نگاه خودمون رو و باورهایی که توی ذهن ما شکل گرفته رو که میتونه هم آسیبزا باشه اول پیدا کنیم و الگوهای آسیبزا رو با الگوهای سالم جایگزین کنیم تا به حالت بهتری برسیم.